باش مالی صوت چه عدی بیستانجی دو تا بیستانجی بدن همین چند تا به تو بگم الان یک روز داریم یه هفته دیگه ما رو بسته میکنم فقط برام بذارش تو کلاس دست برام بچه‌هاش نگاه اولی خریدمون بچه‌هاش نگاه سرمون چجوری نیست 400
اونجا به مادر میرن کشورهای اروپا. چه همیشه هم برای خوش روز کرده. خیلی دیگه بیا اینجا بیس. لباس اونجا به مادر میرن کشورهای اروپا. چه همیشه هم برای خوش روز کرده. منم همینطور. آره منم اصلا صحبت نکنم.
سواری اسلامی ساکش شرف داره به این
Ama yok bu espriden istiyor. چی؟ ماشینش هم میگه ماشین خودم بشناسم ولی به قول گفتنی بازم